از سال 1600 که اولین انگلیسی ها وارد آمریکا شدند تا زمانی که جورج واشنگتن به عنوان اولین رئیس جمهور آمریکا سوگند خورد 189 سال فاصله است. تو این 189 سال آمریکا از یک سری مستعمره نشین پراکنده در ساحل شرقی تبدیل شده بود به یک ملت متحد تقریباً از دل استعمار و جنگ و نهایتاً انقلاب و اینها از انگلستان مستقل شده بودند. 13 تا ایالت و تجربه جدیدی رو می‌خواستن شروع کنن. تجربه جدیدی نه فقط برای خودشون، برای تاریخ تمدن بشر. پر از چیزهای جدید، پر از راه‌های نرفته‌ای که باید آزمایش بشن و در نتیجه مدام ابتکارهای تازه لازم دارن. از همین رئیس جمهور داشتن برای سیستم فدرالی یه چیز تازه‌ایه. کشوری هم هست که شکل نگرفته دو پاره است. ما بعضی وقتا میگیم یا میشنویم که مثلا آمریکا خیلی دو قطبی حکومتش، جامعه خیلی دو قطبی شده در آمریکا. آمریکا شکل نگرفته بود، دو قطبی بود. دو پاره بود کامل. جنوبش کشاورزی بود، شمالش صنعتی بود. دو جور چیز مختلف رو دنبال میکرد، دو جور رؤیای مختلف، دو جور آینده مختلف میدیدن. بردهداری از همون موقع موضوعش داغ بود. بعد به جای رسید 100 سال بعدش زمینه جنگ داخلی شد اصلا. و حالا این جامعه توش نهادسازی باید بشه، هیچ نهادی وجود نداره در اون سطح. رابطهشون با اروپا باید تنظیم بشه. اینا همه اروپایایی هستن که رفتن اونجا، رابطهشون باید با اروپا تنظیم بشه. کلی بدهی دارن، هزینه‌های جنگ و انقلاب و اینا. تکلیف اون چی میشه؟ اصلا کسی که الان رئیس جمهور شده چی کار است؟ دقیقاً این پوزیشنی که درست کردیم چه کارهایی میتونه بکنه، چه کارهایی نمیتونه بکنه، چه کارهایی خوبه بکنه، چه کارهایی رو باید ازش پرهیز کنه. اینا خیلیش باید تو کار در بیاد. در چنین شرایطی که جورج واشنگتن 57 ساله میشه پرزیدنت، میشه رئیس جمهور آمریکا و میره به پایتخت نیویورک، چون هنوز واشنگتن ساخته نشده، میره نیویورک و اونجا شروع میکنه به کار کردن به عنوان اولین رئیس جمهور آمریکا. این ویدیو درباره ایشونه، جورج واشنگتن، پدر آمریکا. تاریخ رو که نگاه میکنیم یک سری شخصیت‌هایی هستن از زمان خودشون بزرگترن، یه طوری که بعد از چند قرن هم که برمیگردی نگاه میکنی این قد بلندشون انگار مشخصه. یک تأثیر دیگری هم اینا دارن روی سرنوشت ملتشون. اولین رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا از یک چنین شخصیت‌هایی بود. در نگاه خیلی از تاریخ‌دان‌ها واقعا اسمش ماندگار شده در نگاهشون و حرفاشون با توانایی‌هاش در رهبری، قدرت رهبریش، در ویژن داشتنش، افق دید داشتنش، از خودگذشتگیش. آدمی بود که از نظام، از ارتش رسید به سیاست، ولی نه ژنرال خیلی برجسته‌ای بود، نه مثل یه تعداد دیگه از پدران بنیانگذار و مثلا رئیس جمهورهای بعدی آمریکا آدم تحصیل کرده‌ای بود، مثلا حقوقدان برجسته‌ای بود، متفکر سیاسی خاصی بود. نبود، هیچ کدوم اینها نبود. ولی هم ژنرال‌های بزرگ، هم اهل سیاست، هم سیاستمدارها، هم حقوقدانای برجسته‌ای که همه تحسینش میکردن و میکنن. از آدامز و جفرسون و مدیسون و فرانکلین و اینها نه باهوشتر بود، نه مبتکرتر بود، نه دانشمندتر بود، نه حقوقدانتر بود. هیچ کدوم اینا نبود. ولی همه اینها و بسیاری دیگه بهش اعتماد میکردن. شجاعتش رو، اصول داشتنش رو، قوامش، شخصیتیش رو، اینتگریتیش رو، اینها رو همه اینها قانعشون کرده بود که کسی بهتر از جورج واشنگتن نیست که بیاد و بشه اولین رئیس جمهور آمریکا. در حالی که واقعا نه هنوز میدونن آمریکا چی میخواد بشه، نه از وظایف و اختیارات این رئیس جمهوری که درست کردن، پوزیشنی که درست کردن فهم مشترکی دارن، نه حتی همشون موافقن که این اتفاقی که افتاده چی بوده. ما الان استقلال کامل پیدا کردیم، یعنی مثلا دیگه هیچ کاری با بریتانیا نداریم، فرهنگ سیاسیش هم نمیخوایم، هیچیش هم نمیخوایم، یا نه فقط حاکمیت سیاسی اونا رو پس زدیم، فرهنگ سیاسیمون میخوایم همونی بمونه که قبلا بود، سیستم پادشاهی و اینا. اینطور نیست که همه درکشون یکی باشه، واقعا درکای متفاوت هست توی همین پدران بنیانگذار. بعدم ما به 200 سال پیش تا حالا که نگاه میکنیم تاریخ رو یک خط صاف میبینیم، یک روایت منسجمی میبینیم. واقعیت اینطوری نیست دیگه. واقعیت خیلی شلخته تر و در هم برهمتر از اینه و همین هم هست که جذابش میکنه.
سعی کنیم یه خورده بریم ببینیم واقعا ماجرا چی بوده، واقعا واشنگتن چه جور آدمی بوده و اینا چی داشتن درست میکردن و چطوری درست کردن وقتی که ایالات متحده آمریکا رو درست کردن. واشنگتن اهل ویرجینیا بود، کار و سابقه خانوادگیش هم کشاورزی بود. حالا البته وقتی میگیم کشاورزی منظورمون فارمینگ نیست، داریم درباره پلانتیشن صحبت میکنیم. با مزرعه فرق میکنه، یک واحد کشاورزی بزرگ که توش مثلا پنبه میکنن، نیشکر میکنن، تنباکو، قهوه، چای، این جور چیزا رو میکنن توش و نیروی کارش هم عمدتاً برده ها هستن. با فارمینگ اشتباهش نباید بگیریم. واشنگتن نسل سوم مهاجرم هست، پس داریم میگیم برده دارن، خودش هم برده داشته، خانواده‌اش هم برده داشتن، پدرش هم آدم سیاسی بود در کنار این کار پلانتیشنی که میکرد، حتی یه دوره‌ای کلانتر شهر شده بود. ولی نوجوان بود واشنگتن، 11-12 سالش بود که پدرش مرد و مامانش هم ترجیح داد که ایشون بیاد بیشتر بالا سر همون مزرعه و کار و اینها باشه. در این منظوری که دنبال درس نرفت، درس نخوند، رفت اونجا که خود تو مزرعه کار میکرد و بعد رفت نقشه برداری یاد گرفت و بعد از اون طریق با یک آدم با نفوذ سیاستمدار ثروتمند محلی آشنا شد به نام تاماس فرفکس که تو دستگاه اون هم براش خود کار نقشه برداری و اینا کرد، همین که با آدمای مهمی آشنا شد. یعنی دید که این وصل یه خودم حالت الگویی و اینا هم براش پیدا کرد، بعدش هم این بردش به آدم‌های مهم خورده معرفیش کرد، یک جایی برای خودش اونجا پیدا بکنه. بعدم رفت در میلیشیای ویرجینیا. میلیشیا الان به گروه‌های شبه نظامی مثلا میگن میلیشیا، به اینا میگفتن میلیشیا به خاطر اینکه اینا ارتش نبودن، اینا سرباز نبودن، شغلشون نظامی بودن نبود، یه سری آدم داوطلب نظامی بودن، در این مستعمره ها درست شده بودن که مثلا محلی از اون مستعمره نشین خودشون دفاع کنن. تو همون میلیشیا بود، کلونل بود اونجا که درگیر شدن با فرانسوی ها و با قبایلی از بومیان آمریکا یادونه دیگه این شکلیه. اون موقع آمریکایی که مستعمره انگلیسه این شکلیه، اینجاها هستن که مستعمره هستن، مستعمره نشین های جدا از همن، اینا هم در ویرجینیا هستن. از اینجا از این خط به غرب دست بومی هاست که بعضیاشون حمایت فرانسه رو هم دارن و بین اینا جنگ میشه، بین انگلیسی ها و اینها جنگ میشه. حتی یه داستانی میگن که یه جا بی تجربگی و اشتباهی از واشنگتن در دره اوهایو که باعث میشه این جنگ شروع شه، ولی حالا اشتباه هر کسی یا قصد هر کسی است، جنگ شروع میشه. بعدم که انگلیس و فرانسه جاهای دیگه دنیا با هم درگیر میشن، میشه جنگ 7 ساله، جنگ جهانی سوم، جنگ جهانی قبل از جنگ جهانی اول. و اینطوری این جنگی که در دنیای جدید بین مستعمره نشین ها و فرانسوی ها و بومی ها شروع شده بود میره تو دل اون جنگ های 7 ساله در آمریکا. در تاریخ آمریکا به این جنگ میگن جنگ فرانسه و بومیان آمریکا، جنگ با فرانسه و بومیان آمریکا. تو اون جنگ جورج واشنگتن به فرماندهی هم میرسه. اینا مستعمره های انگلیسی هستن که دارن حالا با فرانسوی ها میجنگن. خیلی ولی خوب براش پیش نمیره، در عملیات مختلفی که شرکت میکنه شکست میخوره، هم در سمت دستیار فرمانده هم در سمت فرمانده درخشش نظامی خاصی نداره. مثلا تو عقب نشینی میگن خوبه، نیروها رو خوب جمع میکنه موقع عقب نشینی، یه اپیزودهای اینطوری داره، ولی درخشش نظامی خاصی نداره. منتها جنگ بالاخره تمام میشه با پیروزی بریتانیا، یعنی در طرف پیروز جنگه و بعد از جنگ هم لباس نظامیشو در میاره، میره سر خونه خودش، شهر خودشون ازدواج میکنه، با خانمی بزرگتر از خودش ازدواج میکنه، 2 تا بچه هم خانم داره و بعدش هم مشغول کار و کشاورزی و اینها میشه. در مجلس ایالتی، کنگره ایالتی هم که درست شده، میشه یکی از نماینده های شهرشون. داستان بعد از این رو تو چند تا ویدیوی دیگه بهش رسیدیم، به این نقطه رسیدیم که این جنگ‌های 7 ساله تمام میشه ولی اثراتش تمام نمیشه. زیر بار فشار ناشی از همین جنگ‌های 70 ساله، بریتانیایی که برنده جنگ شده بود آخرش آمریکا رو میبازه، چون خیلی زیر بار مالی رفت دولت، مالیات‌های جدید وضع کردن برای مستعمره‌ها، مستعمره نشینان ناراضی بودن، از جمله مثلا یک آدم برخورداری مثل واشنگتن ناراضی بود که این قوانین مالیاتی جدیدی که گذاشتید چیه، ما اینا رو مخالفیم باهاش، نمیخوایم بدیم. بریتانیایی‌ها میگفتن که اینا به خاطر عوارض، اینا هزینه‌های اون جنگی که ما برای شما جنگیدیم که مرزهای غربی شما رو سیف تر کنیم، اینا ولی میگفتن خب برای همین هم پولش شما باید بدید.
اینا ولی میگفتن که خب اما که نپرسیدین، که شما خودتون رفتین جنگیدید، ما رپرزنتیشنی اونجا نداریم که شما تصمیم میگیرید. No taxation without representation. ما نیستیم در تصمیم گیری یا مالیات هم نمیخوایم بدیم. حالا در حالی که میگن مالیاتی که از اینا میخواستن بگیرن خیلی کمتر از مالیاتی هم بود که بریتانیایی ساکن خود بریتانیا داشتن میدادن یا بریتانیا یا در مستعمره های دیگه میدادن، ولی باز اینا راضی نبودن، میگفتن ما نمیخوایم و بر همین مالیات رو نمیخوایم بدیم. اصل دعوا از اینجا شروع شد. این مخالفت ها در عمل شد مجموعه تصمیم های فرفکس ریزولوز، یک سری قطعنامه های این کمیته فرفکس، همون شهری که اینها توش بودن، گرفته. یکی از جریان هایی که اینا در مخالفت با بریتانیا شکل گرفته و بعداً وصل میشن به این جریان های اعتراضی و بعداً انقلابی بقیه ایالت ها. یک کمیته اینا تشکیل دادن در شهر خودشون، رئیسش هم جورج واشنگتن بود. یه سری قطعنامه نوشتن، بیانیه نوشتن، این تصمیم های پارلمان بریتانیا رو محکوم کردن. رئیس کمیته اینها جورج واشنگتن بود. بیانیه ها رو بیشتر جورج میسن می نوشت که دوست واشنگتن بود و بعداً هم از ستونهای حقوقی و سیاسی تاریخ آمریکا شد. دانشگاهش هم احتمالاً اسمش رو شنیدیم. کمیته ولی تحت نظر واشنگتن اداره می شد. بیانیه های شدید و لحن ازشون آمد بیرون و بعدم گفتن که ما اصلا جمع شیم، کم کمی خواسته زیاد و زیادتر مطرح شد، جمع شیم این 13 تا مستعمره نشین یک کنگره قاره‌ای درست بکنیم، همه با هم دیگه از هر کدوم یه نماینده بیاد، شروع کنیم با هم صحبت کردن درباره مسائلمون. اینجا نماینده ایالت ویرجینیا واشنگتن رفت اونجا، شروع کرد دیدار با نشستن و تبادل نظر و صحبت با نماینده های ایالت های دیگه، مستعمره نشین های دیگه. واشنگتن البته زیاد صحبت نمی کرد میگیم، ولی خیلی گوش می کرد، خیلی دقت داشت، جذبه داشت و خیلی نگاه ها رو و اعتماد ها رو به خودش جلب کرد. ایده ولی اینه که با هم همکاری کنیم. اینا دنبال جنگ و استقلال و این صحبت ها نیستن. ایده اولش اینه که بریم همکاری کنیم، راه حلی پیدا کنیم اینا، ولی کم کم اونطوری که داستانش رو قبلا گفتیم اختلاف بین این مستعمره نشین ها و دولت بریتانیا تبدیل میشه به نهایتا دیگه جنگ های استقلال و همه ایالت ها درگیرش میشن. یه طوری که در جلسه دوم این کنگره قاره‌ای میگن ما یک ارتشی باید داشته باشیم، ما 13 تا با هم باید یک ارتشی داشته باشیم که بتونیم با بریتانیا مقابله کنیم. حالا نه سلاح دارن نه پول دارن که سلاح بخرن، ولی قبل از اینکه دنبال سلاح و پول برن دنبال چی رفتن؟ انتخاب کردن فرمانده. و خیلی هم اختلافی نبود که فرمانده کی باید بشه. مخصوصا جان آدامز گفتش که ما داریم میریم جلوی بریتانیا وای میسیم، جنوبی ها کمتر دلشون همراه با این مقابله کردن، برای همین واسه اینکه اونا هم همدل بشن خوب یکی از جنوب فرمانده بشه. اینو گفت دیگه. حالا اون سابقه نظامی هم بود، ویژگی های شخصیتی و توان رهبری و حضور کاریزماتیکش و اینها هم بود. واشنگتن 43 ساله شد فرمانده ارتش یا فرمانده مبارزان استقلال. آدمی که چند سال پیش داشت با یونیفرم نظامی فرماندهی ارتش بریتانیا جلوی فرانسوی‌ها می‌جنگید، الان اومده این طرف رفته جلوی بریتانیا. چند وقت دیگه جلوی بریتانیا که هست، فرانسه هم میاد کنارش، اوضاع از اینم پیچیده تر میشه برای واشنگتن. توی این جنگ‌های استقلال هم کارنامه جورج واشنگتن پر از شکست، تقریبا شبیه کارنامه‌اش در جنگ‌های مقابل فرانسه. البته عجیبم نیست، اینا 13 تا مستعمره، ارتش مستقلی نداشتن، دارن یه چیزی جمع کردن مبارزه کنن با بزرگترین امپراتوری دنیا، قوی ترین امپراتوری دنیا. ارتش قاره‌ای واشنگتن نه آموزش درست حسابی برای چنین جنگی دیده، نه تجهیزاتی داره که بیاد با اینا مقابله بکنه. کلا هم فازش بیشتر اینه که مقابله مستقیم نکنه، حمله های غافلگیرانه و اینها بکنه. شانسشون کلا خیلی زیاد نیست در این جنگی که شروع کردن، ولی جنگ رو ادامه میدن.
میکشن، مقاومت میکنن و همینطوری که جنگ ادامه داره آمریکا اصلا دیگه میشه کشوری، یعنی اینا ادعاشون رو رسمی میکنن. همینطوری واشنگتن در میدان مبارزه داره پیش میره، کنگره دوم قاره‌ای هم برگزار میشه و جلساتش ادامه پیدا میکنه و از ویرجینیا هم به جای واشنگتن جفرسون نماینده میشه، میره شروع میکنن نوشتن بیانیه استقلال. بیانیه استقلال، اعلامیه استقلال آمریکا رو واشنگتن امضا نکرده، به همین خاطر، نه به خاطر اینکه مخالفش بوده، به خاطر اینکه نبوده، در جنگ بوده، واقعا اون موقع نبوده. منتها اینا مقاومت خیلی خوبی از خودشون نشون میدن، پیشروی و پیروزی و اینا واقعا دستاوردشون نیست، دستاوردشون در بازی موندنه و انقدر مقاومت میکنن و حالا گاهی ضد حمله گاهی عقب نشینی اینا، و انقدر مقاومت میکنن که بالاخره میتونن حامی رو که بسیار دنبالش هستن بیارن کنار خودشون. چون اینا مشکل مالی شدیدی هم داشتن، ایالت‌ها وام میگرفتن، اوراق قرضه پخش میکردن، از مردم پول میگرفتن، اینطوری داشتن هزینه این جنگ رو میدادن و امیدوار بودن که یه جایی برسن که بتونن حمایتی از قدرت‌های اروپایی پیدا کنن، یه پولی بیاد پیششون. و تمام هنر واشنگتن این بود، چون پیروزی‌های نظامی به دست نمی آورد، تمام هنرش این بود که این ارتش رو نگه داره، یه کاری کنه سربازا ول نکنن، برن کنارش بمونن با همه شرایط سخت، امکانات کم، آب و هوای ناجور، ماها دور از خونه و زندگی. واشنگتنی که آدم خوش صحبتی نبود، اینا نبود که یه نطق قرایی بکنه سربازا رو تهییج کنه، این حرفا رو، این کاره نبود، واقعا این قابلیت رو نداشت و خودش هم میدونست که نداره. قبل از حمله برای اینکه روحیه جنگاوری اینها رو ببره بالا، مقاله های تاماس پین رو میخوندن برای سربازا، میداد اونا رو بخونن براش. تاماس پین رو دربارش صحبت کردیم توی این ویدیو که اون رساله کامان سنس نوشته بود، عقل سلیم به فارسی. ولی موفق بود واشنگتن، با هر کاری که میکرد موفق بود که شرایط سخت رو، در شرایط سخت سربازاش رو یه طوری رهبری کنه که اینا بمونن و بجنگن. وقتی میگن فرمانده نظامی خوبی بود، به خاطر تاکتیکای نبوغامیزش نیست، به خاطر تاباوری و مقاومت بالا، رزیلینس و مقاومت و انگیزه ادامه دادن رو در جنگ طولانی حفظ کرده، اینجور کیفیت هاش بود و کشیدن تا اینکه فرانسه پذیرفت که بیاد باهاشون متحد بشه. یعنی مذاکرات بن فرانکلین و جان آدامز در فرانسه که بسیار هم طولانی شده بود نتیجه داد و اینا تونستن فرانسه رو به عنوان حامی کنار خودشون داشته باشن. این برای ارتش معنیش این بود که حالا میتونه یه خورده‌ای تجهیز بکنه خودش رو، پول بیاد، مهمات بیاد، تجهیزات بیاد، نیروی آموزش دیده فرانسوی بیاد. ارتشی که دست خالی بود الان دیگه میتونست یه طور دیگری بازی کنه. بعدن همون جایی که میگیم شرایط واشنگتن عجیب ترم شده بود، به خاطر اینکه تیم عوض کرده. انگار فرانسه که با انگلیس میجنگید هنوز داره دوباره با انگلیس میجنگه، منتها اینی که کنار انگلیس بود جلوی فرانسه، حالا این دو تیمش عوض کرده، اون اومده این طرف کنار فرانسه جلوی انگلیس. کمک نظامی و مالی فرانسه رسید، اینا هم جون گرفتن، پیشروی کردن، بعد پیروز شدن، روحیه گرفتن، روحیه ارتش قاره‌ای کلا تقویت شد، روحیه مردم مستعمرات 13 گانه، اون حس وحدتشون، همبستگی بینشون تقویت شد. از اون طرف هم در بریتانیا سر و صدای مخالفت با جنگ کم کم بلند شد، حاضر شدن بریتانیایی بشینن پای میز مذاکره. منتها قبل اینکه جنگ تموم بشه، یک اتفاق جالبی در ارتش افتاد که یه خورده نشون میده واشنگتن چه جور آدمی بود، چون بعدا هم تکرار میشه. یه خورده ارتشی‌ها نگران بودن که حالا جنگ تموم شه تکلیف ما چی میشه. قبلا گفته بودن اگه جنگ تموم شه کنگره قاره‌ای گفته شما حقوق مادام العمر دارین، حالا می‌خواستن ببینن که حقوق مادام العمرشون از کی باید برن پیگیری کنن. یکی از فرمانده‌ها به واشنگتن میگفت من نگرانم این همه خون دلی که ما خوردیم و عرقی که ما ریختیم و شجاعت و دلاوریایی که ما به خرج دادیم و اینا پایمال بشه. خلاصه این من اومد کنن، آخرش به واشنگتن گفتن شما بیا بشو شاه، ما هم پشتتیم. واشنگتن رد کرد، واشنگتن جواب مثبت به اینها نداد. فرمانده نیروهایی که پیروز شدن بر بریتانیا حتی بهش گفتن که بیاد تو پادشاه بشو، ما پشت تصمیم، اون نظامی ها البته دیگه. این قبول نکرد. این رفتار رو بازم ازش میبینیم.
معروف ترین آدمه، محبوب ترین آدم آمریکاست، قهرمان جنگ‌های استقلال اونه. واشنگتن قهرمان ملی آمریکایی‌است قبل از اینکه اصلا رئیس جمهور بشه. قهرمان ملی آمریکایی‌است قبل از اینکه ملت آمریکایی وجود داشته باشه. ملتی نیست، حتی یک پارچگی هم نیست هنوز. این آمریکایی که درست شده شل پایش. 13 تا مستعمره نشینن که ربطی عملاً به همدیگه ندارن. یک کنفدراسیون شلوولی بینشون هست. معلوم نیست که یکی بشن، یک دولت فدرال قدرتمند رو سر خودشون درست کنن. حتی میشه گفت معلوم نیست که اینا به سمت غرب پیشروی بکنن. میشه یه دنیایی رو فرض کرد که اینا توش فراتر نرفتن. فرانسه و بومیان و اینا اونجا موندن در آمریکای شمالی. اینا هم 13 تا کشور مستقل شدن مثلا. میتونست اینطوری هم بشه. پولاشون هم مثلا از هم جدا. یا میتونستن یکی که شدن، جمهوری که شدن، تجربهشون از جمهوری شبیه تر بشه به بقیه جمهوریایی که قبلشون و بعدشون دیده بودیم. تاریخ جمهوری دیده بود، ولی جمهوری در اون روزگار چیزی نبود که پایه سفتی داشته باشه. بیشتر اصلا جمهوری یادآور بی‌ثباتی و آشوب و اینها شد اسمش. ولی اینا جنگ‌های استقلالشون خلاصه تموم شد و با پیروزی واشنگتن تموم شد و واشنگتن قبولم نکرد که بیاد شاه بشه، خیلی دنبالش نرفت و بعد برگشت سر خونه و زندگیش. زمان آقا محمد خان قاجار، کسی که بر فرماندهی ارتش کوچیکی رو داشت که قوی ترین ارتش دنیا رو زد عقب، بعدش رفت خونه. اولش قرار بود این سیستم جدید رو یه نفر اداره نکنه، اول قرار بود کنگره‌ای ادارش بکنن، یه کسی نیاد اون بالا. اصلا میگفتن ما با یکی اون بالا مبارزه کردیم دیگه، هر ایالتی با قانون خودش بره جلو، یه کنگره اینطوری هم داشته باشیم. بعد وقتی وارد فاز اجرایی شدن دیدن که این مدل جواب نمیده و دردسرش و ناکارآمدیش بیشتر از فایده هاشه. تصمیم میگیرن دوباره نماینده های ایالت ها رو صدا کنن، یه بازنگری بکنن. دوباره که جمع میشن، واشنگتن دوباره میشه نماینده ویرجینیا، میرن فیلادلفیا. اونجا بعد از بحث و تبادل نظر میبینن که اصلاح فایده ای نداره، از نو باید قانون بنویسیم. تو این جلسه ها واشنگتن میشه رئیس. باز آدمی که کم صحبته، خیلی دقت میکنه. تو جلسه هایی که اختلاف نظر بین نماینده ها خیلی زیاده، اختلافاتی که از زمان انقلاب آمریکا بوده، بعضیاش به یه شکلی همین الانش هم در 2023 هم که داریم حرف میزنیم ادامه داره. بعضیاش هم البته دیگه تصمیمش گرفته شده و دیگه جا افتاده. مثلا دیگه بحث سر این که دولت مرکزی فدرال میخوایم یا نمیخوایم دیگه بسته شد اون موقع، ولی اون موقع باز بود. بحث سر این که دولت چقدر باید باشه، سر این که بردهداری داستانش چی میشه، معمولا هم سر تو این دعواها، تو این بحث های یک سر طیف تاماس جفرسونه، یک سرش الکساندر همیلتونه، هر دو از پدران بنیانگذار آمریکا. از یه نظرهای واقعا آمریکایی که ما داریم آمریکای جفرسونیه، از یه نظرهای آمریکای همیلتونیه. ولی یه شمه‌ای بهتون بگم که ببینید اختلاف چقدره. یک بار همیلتون 5 ساعت سخنرانی کرد، عادت داشت به سخنرانی‌های طولانی. 5 ساعت سخنرانی پرحرارت کرد درباره اینکه مقام ریاست جمهوری باید در آمریکا مادام العمر باشه. سناتورها باید مادام العمر باشن. فرماندار رو باید رئیس جمهور انتخاب بکنه. مادام العمر منصوبش میکنه. این اختیار رو رئیس جمهور داره که هر قانونی رو که مصلحت میبینه اجرا بکنه، هر قانونی رو مصلحت نمیبینه اجرا نکنه. اینا رو پیشنهاد میده و بعد البته میگه که شاید به خاطر روحیه انقلابی مردم الان وقت مناسبی برای این کار نباشه، ولی توی قانون امکانش رو ببینیم که اگه بعداً لازم شد بتونیم برگردیم این شکلی. خود واشنگتن هم وقتی مخالفت میکنه درباره نگرانیش از واکنش مردم حرف میزنه، درباره نگرانی از جنگ داخلی و ایناست. به خاطر ایناست که به مدلی جز سلطنت داره فکر میکنه، چون روحیه مردم آمادگیشو نداره. باید سیستم رو اصلاح کنیم، پیش ببریم که اعتقاد به این که شکل این حکومت باید عوض بشه در تک تک آدمای جامعه ایجاد بشه. اون موقع میتونیم بدون اینکه جنگ داخلی داشته باشیم حکومت سلطنتی در این کشور برقرار کنیم. فکر کن این بحثا بوده در جلسه قانون اساسی، در جلسه های کنگره برای قانون اساسی، و فهمیدنش شاید یکم برای ما راحت تر بشه اگر حواسمون جمع بشه که داریم درباره قرن 18 صحبت میکنیم.
درباره دوره صحبت میکنیم که شکل رایج حکمرانی در دنیا سلطنت، در تمام دنیا. این آدمایی که نشستن قانون دارن مینویسن، اینا نسلا در نسل با سلطنت بریتانیا مواجه بودن، اصلا چیزی جز اون ندیدن، ایدئالشون هم همونه. حتی اونیشون هم که مخالفه از ضدیت با سلطنت ممکنه نباشه، ممکنه بگه که ما الان در موقعیتی نیستیم که چیزی به خوبی نظام پادشاهی بریتانیا بسازیم. ناممکن که هیچ. حتی شاید خیلی بعیدم نبود که آمریکا از این مسیری که بعد از جنگ و انقلاب بهش رسیده، از این همه خون و خونریزی و اینها، برگرده دوباره سمت پادشاهی، همونطور که فرانسه رفت و یکی از فرانسه جمهوری شد و دوباره رفت پادشاهی شد. و یکی از عواملی که اینجا به نظر میاد خیلی مهم بوده، خیلی مؤثر بوده که نرفته آمریکا اونوری، جورج واشنگتن و منشش و رفتارش و تصمیمهاش و انتخاباش بودن، هم در زمان تصویب قانون اساسی و هم بعدش در زمان ریاست جمهوری. خیلی از این دعواهای پرحرارت در جلسه‌هایی که بعداً به کابینه معروف شدم ادامه داشت. دعواهایی که یک طرفش آدمی مثل همیلتون و آدامز و اینا، آدمایی که به ایده‌های انگلیسی نزدیک‌ترن، و یک طرفش جفرسونیه که مشخصاً ایده‌هاش فرانسویه. در رفتارشون هم، در آداب که رعایت میکنن، هم در شکل نشست و برخاست و جلسه‌ای که دوست دارن و جلسه‌هایی که میپسندن. و همیلتون از دل جنگ‌های استقلال اومده، نطقاش هم طولانی و پرحرارت و حرکت کنه و بره بیاد. و جفرسون کجا تربیت شده، کجا آماده شده، از کجا آمده، اینجا سابقش چیه؟ سابقش جلسات دیپلماتیک در فرانسه. همیلتون آمریکایی که میخواد آمریکای صنعتی، آمریکای بیزنسی با مدل انگلیسی، جفرسون آمریکای کشاورزی میخواد، همونطوری که خودش انجام داده نسلا در نسل. از آداب و رفتارشون تا طرز فکرشون، ایدئالاشون، تصویرشون برای آینده، تفسیرشون از گذشته، همه چیه اینها با هم اختلاف داره. و این جلسه ها رو واشنگتن خیلی خوب میتونه مدیریت بکنه، هم اجازه میده که ایده ها مطرح بشن، بحث ها بیان، نظرها بیان، و همین که جمع‌بندی میکنن، مسئله ها رو به یه سرانجامی میرسونن. و البته خب همیشه ناراضی‌های بزرگی دارن و نمیتونن تا آخرش هم همه با گل و بلبل و دوستی و خوبی و خوشی جلو نمیرن طبیعتا، ولی در نهایت تونستن قانون اساسی رو بنویسن. خودش هم اولین نفر امضا کرد و بعدش دوباره برگشت خونه، همونطوری که بعد از جنگ برگشته بود خونه. انگار هر دفعه میگه کار من تمام شد. بعد از هر مرحله همین کارو میکرد، میگفت کار من تمام شد، قدرت رو هم نمیخوام. میرفت خونه، بعد پرقدرت تر برمیگشت. انگار هرچی خودشو بیمیل تر به قدرت نشون میداد، خواستنی تر میشد برای قدرت. یه مقدار البته این فاز این پدران بنیانگذارم بود که نمی رفتن به سمت قدرت، دون شأن خودشون میدونستن، مخصوصا واشنگتن، که مثلا برن دنبال قدرت. رانینگ فور پرزیدنسی اصلا یه چیزی بوده که نمیتونسته در منظومه اینا بیاد، میشستن تا بیان ازشون بخوان. حالا چیکار باید بکنن؟ حالا باید بیان این قانون اساسی رو بذارن در ایالت‌های مختلف به رأی بگیرن براش. تو ذهن‌ها هم احتمالاً دیگه یک اسم هست، واشنگتن برای رهبری. ایشون هم ولی رفته خونه، هم دوست داشته بره خونه. حالا خونه که میگه منظورم همون پلانتیشن، اون عمارتی که اونجا ساخته. 10 سالی 11 سالی یا در کارهای سیاسی بوده یا در جنگ بوده، دور از خونه بود، دوست داشت برگرده اونجا باشه یه مدتی. برای بیزنسش هم مهم بود، سود نمیداد، در ضرر بود، بدهکار بود، باید میرفت بتونه مقدار کارا راست و ریسم بکنه. واقعا هم بعضیا میگن که اصلا به اداره امور مزرعه و چی بکاریم و چقدر بکاریم و چیکار کنیم و اینا علاقه‌مندتر بود اصلا. مخصوصا علاقه‌مندتر بود به اون تا جلسه های پرحرارت و بحث‌های شدیدی که در سیاست بود. ولی در همون جا بود، نماینده ها رفتن ازش خواستن که بیاد و رئیس جمهور بشه. یک حالت روم باستانی هم داره دیگه، ژنرال فاتحی که میرن ازش میخوان که بیاد شاه بشه یا امپراتور بشه یا اینجا رئیس جمهور بشه. رئیس جمهوری که البته واقعا جایگاهی که در آوردن خیلی چیز عجیبیه. رئیس جمهور ریاست جمهوری درست میکنن
که قدرتش خیلی بیشتر از قدرت اون روز پادشاه انگلستان مثلا، ولی این قدرت خیلی زیاد رو هم انتخابیش میکنن هم زمانش رو محدود میکنن. خیلی ولی قدرت زیاد بود. خود جورج سوم میگفتش که اگر واشنگتن واقعا بعد از این همه قدرتی که بهش دادین همه رو گذاشت رفت خونه، اون وقت من میگم این یکی از بزرگترین مردان روزگاره. واشنگتن میاد رئیس جمهور میشه با 100% آرای الکترال استثنایی، میرسه به مقام ریاست جمهوری. معاونش هم میشه جان آدامز. رأیگیری مستقیم از مردم هم نیست، رأیگیری از الکترال هاست، از نماینده های منتخب مردم. امروز هم همچنان یه جورایی ادامه همون سنته. یک تیمی هم درست کرد واشنگتن با 4 تا سکرتری، کابینه اونطوری که معروف شد. الان که بهش نگاه میکنیم کهکشانیه واقعا، انقدر که ستاره داره. توماس جفرسون وزیر خارجه است، الکساندر همیلتون وزیر خزانه داریه، ادموند رندولف وزیر دادگستری، هنری ناکس وزیر جنگ. اینا همه از پدران یا برادران بنیانگذار، آدمای مهمی در تاریخ آمریکا. این آخریشون رو اگه اسمش رو کمتر میشنویم، نقشش کم نبود. نقشش اون موقع از اینا اگه بیشتر نبود کمتر نبود. مسئله بسیار مهم اینها با بومیان آمریکا بود اون موقع و کار بومیان زیر نظر وزیر جنگ بود، چون با اونا داشتن می جنگیدن. اونجا قصه رو ما خیلی نمیشنویم، اون داستان اشغال و پیشروی به سمت غرب و گرفتن زمین ها از بومیان و ایناست و خیلی شاید داستان افتخارآمیزی نیست که خیلی زیاد نمیشنویمش. از کابینه واشنگتن ولی این چیزا خیلی چیزی نیست که گفته میشه الان و مونده. چیزی که مونده قصه مجادلات همیلتون و جفرسون سر موضوعات مختلف، سر واقعا هر موضوعی تقریبا. تیم ولی چیده شده برای اینکه مسئله های بسیاری رو که جلوشون هست براشون راه حل مناسب پیدا بکنه. واشنگتن رئیس جمهور شده که تا حالا پاشو اروپا نذاشته. چی؟ زبان انگلیسی تنها زبانیه که میدونه، دانشگاه هم نرفته، نمیدونه اصلا اروپا چطوری کار میکنه، داستانش چیه. ولی تو کابینه مثلا جفرسونی رو داره که 6 زبان بلده. کنار خودش آدامزی رو داره که از ستونهای نظام حقوقی آمریکاست. اینطوری رفتن سر وقت مسائل مهم روی میز. مسئله اولش شاید بزرگتر از همه مسئله بدهی‌های دولت آمریکا بود. واسه جنگ ایالت‌ها وام گرفته بودن. هر ایالتی در نتیجه الان کلی زیر قرض بود و خب سوالی بود که این بدهی‌ها مال کیه؟ یک گروهی از نماینده‌های ایالت‌ها میگفتن که ما یه دولت مرکزی می‌خوایم که این بدهی‌ها رو بده. ما اصلا این پولا رو قرض کرده بودیم که دولت درست کنیم. حالا که دولت درست شد، اون دولت باید بیاد این پولا رو پس بده دیگه. و دولت اگه بخواد پس بده باید از جای پول در بیاره. از کجا در بیاره؟ همیلتون میگفت باید مالیات بگیره. یعنی دولت فدرال نه تنها یک کسی رو باید بذاریم اون بالا، یک کسی که گذاشتیم اون بالا دولت درست کردیم، این باید قدرتمند بشه، باید بزرگ بشه، باید یه بانکی درست بشه که اینطوری هم این به بدهی‌های جنگ رسیدگی کنه، هم یه واحد پول ملی درست کنه، هر ایالتی واسه خودش پول جدا نداشته باشه، دولت بیاد توی اقتصاد. و نهایتا هم واشنگتن همین رو میپذیره. این یکی از اختلافاتیه که اختلاف بزرگه واقعا. جفرسون اینطوری نمیخواد، خیلی دو دستگی هست، ولی این یکی از اختلافاتیه که پروندهش بسته میشه به نفع فدرالیست ها و دیگه ادامه پیدا میکنه اونطوری. یا یه مسئله مهم دیگه در دوره واشنگتن شورش ویسکیه. اینم بی ارتباط به همون بدهی‌های دولت نبود. یه پیشنهاد دیگری داشت همیلتون برای تامین بودجه، این که روی ویسکی مالیات ببندن. واشنگتن با این مخالف بود، میگفت فشارش خیلی زیاد میشه. رفت پنسیلوانیا، اونجا فرماندار و مقامات محلی اونا رو مثلا یه نظری از اینا پرسید، اونا همه گفتن که نه این ایده خیلی خوبیه بکنیم. واسه همینم واشنگتن برگشت و گفت خیلی خوب مالیات رو تصویب کرد. منتها تو طرحی که همیلتون داده بود تولید کننده های بزرگ اینا معافیت مالیاتی میگرفتن، فشار مالیات میومد سمت تولید کننده های خرد و کشاورزا. بعد دولت هم دولتی که هنوز ابهتی نداره، مأمور دولت رفته بود مالیات بگیری، کشاورزا دورش کردن، لختش کردن، قیلندودش کردن، تو شهر چرخوندنش. یعنی نشسته بودن مأمور دولت بیاد مالیات رو تقدیمش بکنن. توی همچین فازی صدای اعتراضی خورده بلند شد، شورش شروع شد.
3-4 سال 7000 تا 7000 شورش میگن اتفاق افتاد از 71 تا 74 و نهایتاً واشنگتن ارتش رو راه انداخت که این شورش ها رو بخوابونه و یه تعدادی هم کشته شدن. چیزی که بسیار اینجا مهم بود این بود که دولت مرکزی اومد قدرت نشون داد، یعنی یه اختیاراتی نشون داد، گفت خب پس منی که دولت اینجا هستم این کار رو هم میتونم بکنم. دولت تازه داره شکل میگیره، سر میزان اختیاراتش هنوز بحثه، آمد این کار رو کرد و یک شورش داخلی رو سرکوب کرد و این شد اینکه اوکی پس دولتی که اونجا گذاشتیم این کار رو هم میتونه بکنه. این یک مثال از مسئله هایی که اولین دولت های آمریکا داشتن حل میکردن با بنا گذاشتن سنت هایی یا بنا کردن نهادهای تازه‌ای و بعد در جواب دادن به همین سوال‌ها یک سری انشعاب هم تو اینا اتفاق میفته. یعنی از دل اختلاف نظرهای اساسی و خیلی خیلی بزرگ اینا عملاً کم کم دو تا گروه، دو تا حزب درست میشه، دموکراتیک ریپابلیکن ها، فدرالیست ها. یه بار بشینیم اگر تاریخ دو تا حزب اصلی آمریکا رو بررسی بکنیم میبینیم که یه اختلافات ریشه‌ای که اینها دارن یک سری مسائل به یک سری مسائل اصلی برمیگرده که جوابهای مختلفی براش وجود داشته و هر کدوم اینا بعضی وقتا بحث میشه به یک اختلافی در همون روزهای اول. بعضیا مستقیم مثل اندازه دولت و اینکه دولت چقدر باید دخالت بکنه و اینا، بعضیا یه خورده غیر مستقیم تر. اما این فرهنگ این که ما هممون یه جور فکر نمی کنیم و نظرامون خیلی با هم متفاوته ولی تو سیستم میمونیم یه جوری با همین نظرات خیلی خیلی متفاوت کار رو جلو میبریم، چیزی که از اول انگار بوده و برای منی که چشمم بهش خیلی عادت نداره عجیبه و شایسته توجه و کنجکاوی بسیار بسیار زیاد. که این ایده های، منظورم این نیست که همه ایده هایی که همیشه در سپهر سیاسی آمریکا مطرح بوده اینا بازی گرفته میشن، منظورم این نیست. منظورم اینه که این دیدگاه های انقدر متفاوت هم موندن توی سیستم و هم آدامز رئیس جمهور شد، هم واشنگتن رئیس جمهور شد، هم بعدش جفرسون رئیس جمهور شد. یه وقتایی اگه یه نگاه بکنیم این دوتا طرز فکر سیاسی اول تأسیس آمریکا چقدر با هم متفاوت بودن، اختلافشون هم مثلا تو این جدوله ببینیم فقط در مسائل داخلی نیست، اما اول تو مسائل خارجی هم اختلاف دارن با هم دیگه و بعد به این فکر کنیم که اینا توی یک سیستمی موندن و کارشون رو جلو بردن، به نظرم واقعا چیز جالبیه. در سیاست خارجی یک اولویتشون مسئله انقلاب فرانسه است. در فرانسه انقلاب میشه، فرانسه با بریتانیا درگیر میشه، جفرسون وزیر خارجه است میخواد بره پشت فرانسه، در کابینه همه موافق نیستن. جفرسون ایده هاش خیلی به ایده های انقلاب فرانسه نزدیک بودن، آزادی، برابری، جمهوری، دستاوردهای عصر روشنگری، حقوق بشر. و بعد اینم میگفتش که میگفت یادتون نره ما بدون اینکه فرانسه ازمون حمایت کنه نمیتونستیم جنگ های استقلال رو ببریم، باید بریم کنار فرانسه. ولی در مقابلش همیلتونی بود که میگفتش که نه، ما اصل رابطه تجاریمون با بریتانیاست و باید هم با بریتانیا باشه، بریتانیا شریکیه که ما نمیتونیم از دست بدیم، بر همین باید بریم پشت بریتانیا. خود واشنگتن هم اون وسط بود. واشنگتن میگفتش که اصلا ما نباید در این جنگ شرکت کنیم، ما خیلی نهال نوپایی هستیم، کشورمون خیلی جوانتر از اینه که بخواد درگیر همچین مسئله‌ای بشه و خلاصه اختلاف زیاد بود و همین اختلاف و دیدگاه ها نهایتا کار رو به اینجا رسوند که جفرسون رفت، نتونست تا آخر کابینه رو بمونه و ادامه بده. دقت هم بکنیم اینا تصمیم های دشواری هستن جلوی ملت جوانی که داره یه تجربه‌ای میکنه که برای فرهنگ بشری تازه است، داره فکر میکنه که خب ما در وقتی که میخوایم آینده رو بسازیم چقدر باید حواسمون به تاریخ گذشته باشه، چقدر باید وزن بدیم به تاریخ گذشته در گرفتن تصمیم امروز. ما دیروز با انگلیس جنگیدیم، درست این بوده که با انگلیس بجنگیم، ولی الان درسته الان چیه؟ درسته الان اینه که بریم کنارش یا بریم روبروش. نهایتا به نظر میرسه که اینا اینطوری فکر کردن که دیروز بود، ما فردا برامون مهمتره، مهمترین چیز برای فردامون هم تجارته، برای همین نمیریم روبروی انگلیس، میریم کنار انگلیس. و این شروع یک رابطه خیلی خیلی خاصی شد بین آمریکا و انگلیس. این تیم کارش همین بود که خروجیش بشه بهترین تصمیم ها
خروجیش بشه بهترین نهادهایی که دارن درست میکنن اون موقع. تازه یک رئیس جمهور داره 4 تا از بهترین هایی که هر کدوم در یک موضوع مهمی بهش دارن کمک میکنن که بهترین تصمیم رو بگیره. نه بهترین تصمیم برای اون لحظه، بلکه بهترین تصمیم برای تاریخ، چون دارن تصمیم میگیرن که نقش این نهادهای تازه‌ای که ما داریم میسازیم اصلا قراره چی باشه. شورش ویسکی شده اصلا رئیس جمهور چه کار میتونه بکنه چه کار نمیتونه بکنه. یا دولت میگه ما در جنگ بی‌طرفیم، اصلا یعنی چی؟ اگه یه سری از مردم تصمیم گرفتن خودشون برن به نفع یکی از طرفین جنگ وارد بشن، چه کار باید بکنیم؟ کی باید مواظب باشه نکنن؟ اگه کردن کی باید محاکمه کنه؟ این کار رو هم داشتن میکردن، سنت سازی هم داشتن میکردن. نگاه هم بکنیم در مواجهه با هر کدوم از این مسائل 2 جور جواب میآمد. یه جور جوابی بود که همیلتون و هوادارانش میدادن، فدرالیست ها میدادن. یه جور مدل جواب جفرسون و دموکرات جمهوری خواهای هم فکرش بودن و واشنگتن هم عموما در میانه بود. بعضی از تصمیماش متأثر از نظر فدرالیستا بود، اما خودش میگفت من فدرالیست نیستم. اینطوری که توی این ویدیو ایشون میگفت در واقع موازنه میکرد. اگه نگاه کنی یه دفعه سمت این گرفته، یه دفعه سمت اون گرفته. 1 سال 2 سال واشنگتن به زور نگه داشت توی کابینه جفرسونی رو که میخواست استعفا بده بره، میخواست که این موازنه رو اونجا داشته باشه و خلاصه اینطوری 2 دور ریاست جمهوری کرد. 2 دوری که البته بینش بعد از دور اول سال 72 گفتش که من دوباره نمیخوام بیام. دوباره رفت خونه، رفتن قانعش کردن، باز دوباره با 100% آرای الکترال رئیس جمهور شد. دوره دومش هم که تمام شد گفتن که دوباره بیاد نامزد بشه، گفتش که نه دیگه من میرم. از نظر جسمی هم خسته بود، بدنش میگن پیرتر از سنش بود دیگه، توانش رو هم نداشت، ولی منع قانونی نداشت. یعنی اگر میخواست میتونست بمونه در قدرت و نموند. خیلی برای من این جالبه که به دنیای اون موقع فکر کنم که یک کسی توش در رأس حکومته. کسایی که در رأس حکومتن چطوری میان پایین؟ در بهترین حالت اینی که از مریضی یا کهولت بمیرن، وگرنه خب کشته ممکنه بشن، شورشی یا انقلابی بشه برن زیر گیوتین، در جنگ شکست بخورن، فراری بشن، تبعید بشن. اینطوری تموم میشه دیگه انتقال قدرت خیلی صلح‌آمیز و آرام اینطوری که قدرتمندان جامعه توافق کنن که مثلا دیگه شما بهتره که پاشی بری کنار یکی دیگه بیاد، پسرت بیاد، یا مثلا نمیشه که یکی رو بخوانش، قدرت هم داشته باشه بمونه، دشمنی هم پشت دروازه هاش نباشه، ولی خودش بگه نه من دیگه بسه، من برم خونه بازنشسته بشم یکی دیگه بیاد. بسیار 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 نادر بود این کار و سنتی شد. این انتقال آرام قدرت یک سنتی شد و این ایده رو سفتش کرد که رئیس جمهور بودن، در رأس نظام نشستن یه شغلیه برای خدمت به مردم. قصه قدرت شخصی نیست که بهش بچسبی، من این کارو میکنم، از این به بعدم این کارو میکنن. قانون محدود نکرد رئیس جمهورهای بعد از واشنگتن رو که بعد از 2 دور برن خونه، ولی دیگه همه بعد دور دوم رفتن خونه. این سنت موند و نقش مهمی داشت در شکل دادن به حکومت آمریکا. میدونیم تا زمان جنگ جهانی دوم و FDR هیچ رئیس جمهوری بعد از بیش از 2 دور نموند. این برای من این جالب ترین، شاید مهمترین دستاورد زندگی پر دستاورد واشنگتنه. توان رهبریش حتما بالا بوده، رهبر ایدئال، رهبری که میگیم یه طوری کار میکنه که بهترین ها بهش اعتماد میکنن، میتونه از بهترین ها استفاده کنه و در نتیجه هایی که میگیره از هر آدم باهوش و نابغه و مستعدی احتمالاً بهتره. ضمن این که حالا اون خطرها و ریسکای جمع شدن قدرت زیاد دست یه نفر خیلی باهوش و خیلی قدرتمند و خیلی مطمئن رو هم نداره. آدمی بود میگن واشنگتن که محدودیتاشو میشناخت، بر همین سعی میکرد آدمایی رو بذاره کنار خودش که بتونن اون محدودیتاشو پوشش بدن. در زمان فرماندهیش هست، در زمان ریاست جمهوریش هست. به این دفعات متعددی که از قدرت خودشو میکشه کنار و بعد برمیگرده به قدرت، اگر که نگاه کنیم شاید اول به نظر بیاد جاه طلب نبوده، اما اینطوری هم شاید بشه دید که محدودیت‌های انسانی رو میشناخته، خورده‌ای میفهمیده که قدرت چه جاذبه‌ای داره و آدم رو به کجا میتونه بکشونه. بر همین پس زدن قدرتش
شاید از سر جاه طلب نبودنش نبوده، شاید نشونه توانش بوده برای مقاومت در برابر کشش قدرت و این خویشتن‌داری رو داشته که حریص قدرت نباشه حتی وقتی قدرت خودش رو داره بهش عرضه میکنه. این رو میدیده که اگر همه بخوانش همه باهاش همکاری خواهند کرد و اون وقت خیلی بیشتر و بهتر میتونه کار بکنه و این روش سالم تریه. شاید ادامه میده اینطوری. دور دومش هم تمام میشه، بعد سخنرانی خداحافظی مینویسه منتشر میکنه. اونم جالبه واقعا. سخنرانی صحبت نمیکنه، تو روزنامه منتشر میکنه. توصیه میکنه از دو چیز آمریکا دور بمونه، یکی جناحبندی سیاسی، جناحبندی حزبی جغرافیایی، یکی هم ائتلاف‌های طولانی مدت با بقیه کشورها. میگفت ما اصل رابطمون با کشورهای دیگه باید رابطه تجاری باشه، نه اتحاد سیاسی خیلی قوی. بعد از اینم موازنه بودجه فدرال، از این مکانیزم‌های توازن و کنترل قوا محافظت کردن، این چک اند بالانسز ها رو حواستون بهش باشه. باز دوباره این سخنرانی خداحافظی داشتن سنتی شد که رئیس جمهورهای آمریکا تا همین امروز ادامه دادن که بزرگواران من دارم میرم ولی در جریان باشید که وضع همچین چیزیه. معمولا هم درباره ریسکایی که میبینن توش صحبت میکنن. معروف ترین سخنرانی خداحافظی شاید اونی باشه که دربارش توی این ویدیو صحبت کردیم، سخنرانی خداحافظی آیزنهاور درباره هشدار مجتمع نظامی صنعتی Military Industrial Complex و اثری که روی آمریکا، خطری که آیزنهاور براش میدید. حالا زمان واشنگتن میگم نامه‌ای بود که منتشر کرد به مردم که من این چیزها رو نگران کننده میبینم در آینده ما. بدهی ها نگران کننده است، درگیری های خارجی، اثرگذاری عوامل خارجی روی وضع آمریکا بر من نگران کننده، جای نگرانی داره. و خیلی جالبه. اولا جالبه که بعضی از این موضوعات هنوز موضوعیت دارن، هنوز دموکرات‌ها و جمهوری خواهان نقل میکنن یه تیکه های از این سخنرانی واشنگتن رو. هم جانسون دموکرات بهش ارجاع میداد قرن 20، هم رونالد ریگان ریپابلیکن. واشنگتن خیلی چهره بزرگتر از اینه که بخواد آمریکایی‌ها مثلا توی یه حزب برای خودشون نگهش دارن، فراتر از این خوره بهش نگاه میکنن. سند متحد کننده واقعا انگار حرفا. این آمریکایی که میبینیم این حرفا رو گوش نکرده ها. یعنی اینطوری نیست که بگی که آره این سیاست آمریکا بود. نبود. ولی مهمه که به این فکر میکردن. اینا حرفایی که جیمز مدیسون در نوشتنش دخیل بوده، همیلتون در نوشتنش دخیل بوده، ولی ایده های واشنگتن بودن. و حتی کسایی که اون موقع باهاش مخالف بودن مثل جفرسون، اونا هم وقتی بعدن رئیس جمهور شدن در موقعیت واشنگتن قرار گرفتن، از یه نظرایی واشنگتنی شدن واقعا. این حالا وقتی درباره جفرسون صحبت کنیم میتونیم ببینیم، واضح تر میشه این حرف. ولی برگردیم به این سخنرانی خداحافظی من، به این دوباره سر اینجای متن دوباره ذهنم برگشت به آقا محمد خان. زمان سخنرانی جورج واشنگتن زمان آقا محمد خان قاجار، حاکم آمریکا که تصمیم گرفته بود که شاه نشه، بره خونه، وصیت سیاسی داره میکنه، بعد 8 سال داره میره سر زندگیش و فرشته هم نبوده، خیلی هم آدم بردهدار و اشغالگری هم بوده. این آدم داره وصیت‌نامه سیاسیشو مینویسه، توصیه میکنه به توازن قوا، به کنترل قوای سیاسی، کنترل نهادها، بالانس نگه داشتن بودجه کشور، آزادی تجارت، یعنی مهمترین چیزایی که برای جلو بردن یک کشور لازمه. صحبت از موضوعات دیگه اینجا اصلاً نیست. در زمان آقا محمد شاه قاجار که اونم اتفاقاً مرد جنگه، از همونجا به قدرت رسیده. مثل بقیه بنیانگذاران حکومت‌ها در دنیا، اینا مردان جنگی بودن که به قدرت میرسیدن دیگه. با انقلاب که مثلا رهبر انقلاب که نبودن که، با جنگ می اومدن سر کار، فرمانده نظامی بودن یا حداقل اونی که اول سلسله حکومت میکرد اینطوری می اومدن دیگه. مثل آقا محمد شاه، مثل فتحعلی شاه، اینا هم فرماندهان نظامی موفق ایران بودن. نهادهایی که اون موقع جامعه ایران داشت و اینا توش مشارکت کردن توی تأسیسش، توی بزرگ شدنش، به اینا برگردیم نگاه کنیم، فکر کنیم. ما این کارا رو خواهیم کرد توی این کانال. وصیت سیاسی اگر حاکمان ایران می‌خواستن به جانشینشون بکنن، چه چیزایی توش بود؟ می‌کردن، نمی‌کردن؟ باید بگردیم ببینیم.
اگر جانشینی باقی میذاشتن که اگه همه رو چششون رو با قاشق در نیاورده بودن و همه رو کلاشون رو نبریده بودن و سرشون رو وصیت میکردن یا نمیکردن، اگه میکردن چی میگفتن. یه چیزهایی رو اتفاقی نیست در تاریخ روندش کنده، ولی اگه باشه خود آشنا بشیم ازش حرف بزنیم بهش عادت بکنیم کمکمون میکنه که دنیا رو واقعا بهتر بفهمیم. جورج واشنگتن یکی از کارهایی که میکنه اینه که یک سیستمی بذاریم. ما که حالا 4 تا سکرتری داریم، دولت داره میشه، همه دولت، همه آدمایی که تو دولت کار میکنن، در این قوه مجریه آمریکا موقع کار میکنن، از تعداد آدمایی که تو مزرعه‌اش کار میکردن کمتره. ولی میگه ما تو همین سکرتری بین وزرا و رئیس جمهور اینا یک سیستمی بذاریم، حرفامون رو به هم با نامه بزنیم که مکتوب باشه، که بعداً داشته باشیم بتونیم بهش نگاه کنیم، یاد بگیریم، بتونیم برگردیم قدمایی رو که برداشتیم ببینیم برای چی این قدم‌ها رو برداشتیم، که بتونیم در آینده تصمیم‌های بهتری بگیریم، که احساس مسئولیت بیشتری بکنیم. مستندسازی تصمیمات کشور، حتی اگه به شکل کاری که با سنا میکنه نگاه کنیم خیلی جالبه. سنا میره، اون موقع رئیس جمهور، الان اینطوری نیست، اون موقع رئیس جمهور میرفت سنا برای مشورت گرفتن، جورج واشنگتن میرفت نظر بقیه رو بشنوه، همونطوری که نظر وزراش رو میشنید. سنا الان کارکردش واکنش به تصمیم رئیس جمهور، اگر هم حزبش رو تایید کنه، اگه نیست رد کنه. عموما اون موقع این نبود، برای بهینه کردن تصمیم بود ایدش. و روش واشنگتن هم این بود که میرفت سنا مشورت میگیره. توی کابینه روشش این بود که موضوعی رو که میخواستن در کابینه صحبت بکنن درباره‌اش، دوست داشت اولا که جلوش مناظره بکنن، دوست داشت درباره نظرهای مختلف جلوش مناظره بشه. به نظرش این کار مثبتی بود. مثلا جفرسون اصلا این کار رو دوست نداشت، همه جلسه‌های اینطوری رو کنسل کرد، تک به تک با وزراش صحبت میکرد. ولی واشنگتن این کار رو دوست داشت. منتها از قبل سوالش رو مکتوب میفرستاد برای وزرا، نظر اونا رو هم مکتوب میگرفت، بعد تو جلسه بحث میکردن و طول میداد، تصمیم گرفتن رو طول میداد که همه اطلاعات رو داشته باشه، همه گزینه ها رو بدونه، بعد تصمیم بگیره. در مورد بردهداری 2-3 بار گفتم، این رو بگم تا یک وقت دیگه مفصل تر صحبت کنیم. ما تصویرمون از بردهداری هم مثل تصویر از خیلی چیزای دیگه دقیق نیست. وقتی که میگیم جورج واشنگتن بردهدار بود، اولا منظور نیست که 1 نفر 2 نفر برده داشت. واشنگتن از بزرگترین بردهدارهای ویرجینیا بود. 11 سالش که بود پدرش مرد، از همون موقع برده بهش به ارث رسید. وقتی مرد بیش از 300 تا برده داشت، هم در مزرعه‌اش برده کار میکرد، هم کارهای دستی، کارهای ساختمونی اینا رو میکردن، خدمت کارهای خونه‌ش رو میکردن. دندون مصنوعی که تو دهنش بود احتمالاً چند تاش مال برده ها بوده، یا برده های خودش بوده یا از دیگری خریده بوده. تنها آدمی نبود که این کار میکرد، این کار معمولی بود که میکردن این کار، ولی کرده بود این کارو کرده بود. این بخشی از تاریخی که نباید نادیده بگیریم. این پدران بنیانگذار که این همه دستاورد داشتن، این همه فکرهای درخشان، روش‌های بدی، کیفیت‌های بالا، همشون تقریباً، بعضیشون نداشتن و تقریباً همشون در بردهداری و در واقع در قاچاق انسان نقش داشتن، دستی داشتن. مثلا آدامز میدونیم نداشت. و از یه جایی ولی شروع کردن به تغییر موضع. اول فقط نظرشون عوض شد، در عملشون خیلی اثری نداشت. بعضی ضد بردهداری شدن ولی برده رو هنوز داشتن. بعد کم کم نزدیک شدن. مثلا واشنگتن وصیت کرد که بعد از مرگش برده ها آزاد بشن. البته بعد از مرگ زنش آزاد شدن اگه اشتباه نکنم. ولی مثلا یه فاندی هم درست کرده بود، یه صندوقی، یه حمایت پولی برای بچه‌هاشون باشه تا مثلا به 18 سالگی که رسیدن و اینا، که یه قدمی بوده در جهت درست، ولی خب با نگاه امروزی خیلی دیر و احتمالاً نه به اندازه کافی بزرگ. اما در نگاه اون روزی از خیلی از آدمای بزرگ همون زمان بهتره. یعنی با جفرسون، با مدیسون، اینا که مقایسهش میکنی، حتی وقتی نقدش هم میکنن عموما حواسشون هست که بگن که رفتارش با برده ها از هم قطارانش، هم عصرش بهتر بود. خلاصه ولی آقای واشنگتن بعد از 8 سال ریاست جمهوری برگشت همون جایی که دوست داشت، با کلی برده. امروز هم اونجا موزه است، از قرار جای دیدنی و جالبی هم هست. میری اونجا هم میبینی دیدنی ها رو میبینی، همین دندون مصنوعیش هم اونجا هست، اون بنا رو، همون عمارت رو هم میبینی، غذای محبوبش رو هم میتونی بخوری، مقبرش هم همونجاست.
برمیگرده اونجا و مشغول مزرعه و گسترش کارش میشه، سعی میکنه مدل کشت رو عوض کنه که برده کمتر لازم داشته باشه. فکر میکرده که نمیشه بدون برده کشاورزی کرد، اما میشه محصول رو تغییر داد که نیاز به برده کمتر باشه. بر همین میبره سمت غلات و دیگه تا آخر عمرش هم همینجا هست و کنار خانوادهش هست. و میراثش ولی برای آمریکا چیه؟ خیلی خلاصه بخوایم بگیم در سیاست خارجی آیزولیشنیسم، انزواگرایی، تلاش برای دور موندن و بی‌طرف موندن در جنگ هاست که اینو قبلا هم دیدیم. سیاستمدارایی که سابقه نظامی دارن واقعا خیلی میشه که جنگ پرهیز هستن و واشنگتن هم البته بود. البته از کنگره اجازهش رو گرفت، کنگره رو قانع کرد که تأسیس کنن نیروی دریایی آمریکا رو که اینم مهم بود و بعداً مهمتر هم شد و اینا. در سیاست داخلی دولت مرکزی قدرتمند در جریان جنگ شاید باز دوباره دیده بود که مثلا چقدر رهبری قدرتمند لازمه برای اینکه یک ملتی بخواد سیستمش کار بکنه. در جامعه هم فکر می‌کرد یک دولت قوی باید باشه. میراث دیگه‌اش ریاست جمهوری دو دوره‌ایه. در اقتصاد بازپرداخت این بدهی هاست. درباره لغو بردهداری، در مسیر لغو بردهداری و در رابطه با بومیان آمریکا بعضیا میگن که در بیان و صحبت و حتی در مقام سیاستگذاری رکوردش خیلی بد نیست، بعضیا میگن خوبه، اما در عمل بردهداری رو به اشاره گفتیم در زمینه بومیان واقعیت اینه که گسترش به سمت غرب همچنان ادامه داره و همینطوری اینا دارن میرن جلو، یعنی دارن میرن تو جاهایی که مال بومیا بود و بومیا اینو نمیخوان اصلا این دنیای جدید رو بپذیرن، نمیخوان بیان کشاورز بشن، نمیخوان حرفا اینا رو گوش بدن و نهایتا کار به درگیری میکشه و در نتیجه درسته که تلاش هایی کردن که راه حل صلح‌آمیز پیدا بکنن، ولی در عمل پیشروی این ستلرها در سرزمین های بومیان ادامه داشت، زمین هاشون رو به هر شکلی که بتونن بگیرن ادامه داشت و این دیگه واقعا فکر کنم همدلانه ترین بیانیه که میشه داشت نسبت به پدر ملت آمریکا جورج واشنگتن. اسم جورج واشنگتن الان رو پایتخت آمریکا هست. از مریلند و از ویرجینیا زمین گرفتن، اون وسط یه منطقه درست کردن برای دولت جدید، یه منطقه خارج از هر ایالتی. خود مصالحه سر این که این کجا باشه پایتخت دولت جدید، جنوب باشه یا شمال باشه، یه داستانیه. دوباره نهایتا باید توافق کردن و شهر و منطقه‌ای ساخته شد برای استقرار دولت ایالات متحده آمریکا و اسم گذاری شد به نام جورج واشنگتن، اولین رئیس جمهورش. هم کاخ سفید اونجاست، هم دادگاه عالی اونجاست، هم وسطش کپیتال و کنگره و اینها هست. البته اون موقع تمام نشد، چندین دهه طول کشید تا اینا ساخته بشه و جمعیت بیاد توش اینا، ولی همین که اسم واشنگتن روشه به نظرم جایگاهش رو نشون میده. و مثل خود آمریکا این شهر واشنگتن هم از دل یک اکسپریمنت، یک آزمایشی در اومد و در میاد و تغییر میکنه و جلو میره. اولین پایتخت دنیا بود که خب قبل از اینکه بسازنش نشستن فکر کردن که چی میخوان، یعنی ایده‌ای بود که تبدیل شد به یک نهادی و به نهادهایی مثل خود آمریکا، پر از اشتباه و پر از پیشرفت، پر از تجربه‌های درخشان از تصمیم‌های درست و تصمیم‌های بسیار غلط. جورج واشنگتن شمایل همون پدری بود که ملت نوپای آمریکای آخر قرن 18 دنبالش میگشت و وقتی که یکی رو پیدا کردن که متریال مناسبش رو داشت دیگه خیلی کاری ندارن که این اون هست یا نیست، اون پیکر ایدئال رو ازش میتراشیدن هرچی که بود که بشه اون برج بلند و اون الگوی رهبری و البته خوش اقبال هم بودن. واشنگتن هم آدم نابابی که نبود، هیچ آدم بسیار مناسب و درستی هم شد در اون جایگاه. از انقلاب آمریکا برعکس انقلاب انگلیس و فرانسه دیکتاتور در نیامد، واشنگتن ناپلئون نشد، سنت ریاست جمهوری و بعداً دموکراسی رو پایه‌گذاری کرد و شخصیتش انقدر مؤثر بود در ساخته شدن آمریکا که بعضیا نگرانن که زیر سوال بردن واشنگتن ممکنه به استقامت این بنا اصلا ضربه بزنه، برای همین نقد بهش رو حتی در زمینه‌های مثل بردهداری خیلی روا نمیدونن. من یه چیزی که اینو متوجه شدم در صحبت کردنشون. برای من ولی مهمترین کارهای واشنگتن اون کارهایی که کرد نیست، اون کارهایی که میتونست بکنه، کارهایی که ممکن بود بکنه ولی نکرد. ویدیوهای پلیلیست تاریخ آمریکای ما رو ببینید، شاید شما هم با من موافق باشید.